दोस्ता و قومای گل سلام. یک دو دوست که است یک دو سوال پرسان کرده. یک توی میسیج که است دیگه که است در توی کامنت سیکشن ما کوشش منم که منیزی ویدیو که است جواب زی دو دوست که است بیدم. دیگه اول نه دوست که است سوال پرسان کرده ما که است اول سوال از نار که است می خانم دوست که است دنامی مختار حسین است. سوال از نایی است ما یک سوال داشتم که ما چطور میتونم زبان یاد بگیرم که د استدی شوق پیدا کنم و ما بسیار عرصه مشنه که از استدی دور هستم و فی الحال در یوروپ هستم. اینجا باید زبانش یاد بگیری دیگه لازمی است لیکن هیچ شوق ندارم کتاب را که وازمونم خواهم مای یگو سجشن اگر شما بیدین خوش مشم. تشکر زیاد. چطور میتونم زود یاد بگیرم یکو طریقه بگن. خب یه اول سوال است ما کسته کوشش کنم که مطابق فهم از خود کسته جواب زی دوست را کسته بیدم. دیمنه سوال را کسته هزارگی چینجیز کسته یکو پیج است در نظر از ما که اونا سوال کدم که دکتر صاحب ما شنیده که سونه بله دلار یا اکنامیکس زیاد اثر مینداخته پس دایمند و قیمتی سنگا مثلا یاقوت مرجان بلیک دایمند پینک دایمند و غیره بله دلار بال یا تعرفتو یگو اثر داره اگر داره بز چرا. خب اول که است ما قیمت دی چیزا والار بیدم ریلیشنشیپی قیمت دی دلار که است قد گولد رو بگم باز پریشس استون دیگهش که مثلا مو پینگ دایمند که مو مگی یا مثلا یاقوت مرجان را که دوست مو منجی گپش زدن اونا که است اونا مو بنی پریشس استون که است یا قیمتی سنگا که است کتگوری زو که است مینداختی. خب اول موری پرایسی دلار قد گولد را که است منشتم دیگه نارمل که است قیمت گولد که است قد چیزا که است قد دلار این که است در زبانی ریاضی مگایو انورس ریلیشنشیپ داره نارملی مثلا اینی ترسته مثلا که است مثلا 100% نیست اینی چیز در ذهن چون باشه 40 تا 50% در که است در من این ریلیشنشیپ است. خب مطلب از این چیز است مطلب از این است که وقتی قیمت دلار که بالا موره یعنی دلار که وقتی که مستحکم میشه ریلیشن د دیگه پیسه ها که است مثلا در دنیا خو هر ملک از خود کرنسی داره وقتی در مقابل دیگه کرنسی ها که است قیمت دلار که استرانگ میشه قیمتش که مضبوط میشه قیمت گولد که است تامه و وقتی که مثلا که است قیمت دلار ویک میشه دیگه کرنسی ها که است قیمتش مضبوط تر میشه قیمت گولد که است بالتر موره. خو این چری تر است که مثلا اگر دلار بال رفت گولد تامه اگر گولد اگر دلار تا رفت گولد بال موره اگر دلار بال رفت گولد که است تامه. ریزن چی تر است که دلار که است شما خبر در عنوان ریزرو کرنسی ملک است یعنی مردم که است عموما که میخواه پیسه خور که یکو سیف کنه او که است دوانی دلار سیف منه چرا که دلار پرایس که است قیمت که است انتر استیبل منده مطلب یا مثلا که است 60 سال یا 80 سال بگی که مثلا که است قیمت دلار که است انتر مستحکم منده نسبت دیگه چیزا که است بس پرایس های گولد خود خبری که تابال میشه فلکچویت میشه نسبت دزو که است دلار زیاد استیبل است. بس همزو خاطر وقتی که مردم پیسه خور که سیف منه لانگ ترم سیوینگ خور که منه کوشش نکی منه دلار کنه چرا که مطلب گلوبال ترید که میشه مثلا دنیا که من یک دیگه که ترید منو دمونه دلار است یک ریزن چی است دمونه گولد نمیشه گولد که است مطلب ایز استور اف ویلیو است مطلب که دلار ایز استور اف ویلیو است گولد هم استور اف ویلیو است. خب بس اگر تیم که دلار مطلب ویلیوش تام پرس خاطر زی که مردم میخوای پیسهش محفوظ بمونه دیگه ویلیو پیسهش تانه پر بس همزو خاطر روح مردم که است چیکار میشه طرف گولد میشه بس مردم که است چیکار نه که پیسه خور که است منه گولد که است گولد خریدور نه پس دیماند گولد چرا که زیاد میشه چرا که مردم میخره بس همزو خاطر که است قیمتای گولد که است چیکار میشه که بال مور لیکن وقت که دلار دوباره مستحکم شه بس مردم که است کوشش نه پیسه خرج منه گولد پس کنه منه دلار بندختم خاطر دیماند گولد که است گلوبال دیماند ما گپ میزنم گلوبال دیماند برای گولد که است چیکار میشه که کم میشه بس قیمتش تام یعنی قیمتی
گولد کسته او کسته بلیزی دیپند که مثلا کسته چقدر دیماند منی مارکت اور کسته ای فلوتینگ پرایس میگه فلوت مطلب کسته یک چیز کی تیر نمونه ولی او کسته بزمزو خاطر کسته قیمتای زو چی کار میشه ولی دیماند است ولی دیماند مارکت بزمو تر ما گفتم دوباره ریپیت کنم که اگر ما بخوای ریلیشنشیپ دلار و گولد کسته ما توخ کنی اون مو است که مثلا دلار که استرانگ میشه مردم ها کسته بلی دلار چرا که زیاد ترست نه بس پیسی خونه دلار میله بزمزو خاطر کسته ویلی دیماند برای گولد کسته کم میشه بس قیمت گولد تام فره لیکن وقت که دلار ویک میشه مردم ها کسته ترس میخوره مگه پیسی خلوز نکنم بزنا کسته زیادتر گولد میخوره مگه ایز آلترناتیو کسته چیزا کنه خب مای گبر که زدم باز یک گب دیگم کسته ما میخوایم بگم مثلا منی امریکا کسته اینجا بلو کمپانی هست بالکل اونا ویدیو هم بالکل ددیکیتد چینلز داره ددیکیتد ویبسایتس داره ددیکیتد مطلب کسته مگزین دارن بالکل ددیکیتد کسته خود خو اسپیکرز دارن که اونا کسته مردم هارم ترس میدم یار ایتر کرایسیس میشه در دنیا ایتر جنگ میشه ایتر فساد میشه ایتر کرایسیس میشه ایتر کرایسیس میشه دلار ولیوش تام پر بزمزو خاطر کسته شما باید کسته در صورت گولد ریزرو کن در صورت گولد پیسیخ محفوظ کن باز او تر آدم هم هسته که خاص طور پر اونا که مذهبی گروپ هستن منی مسلمان هم هستن منی یهودی هم هستن منی کریسچنز هم هستن که اونا آخر زمانی عقیده دارن اونا کسته مردم هر چیز مشهور هم ده که یار مثلا فیات کرنسی چرا که مثلا دلار کسته گو بیکینگ نداره یا گو فیزیکل بیکینگ نداره ای کسته قیمت دلار او چیز که منا او کسته فدرال ریزرو است یا مثلا تر بگی که مثلا کسته د گرم اکویولنت شو مثلا بگی تو بگی سنترال بانک پاکستان کسته مثلا استیت بانک پاکستان مثلا کسته اکویولنت بگی د امریکا کسته او کسته فدرال ریزرو مگه پالیسیای فدرال ریزرو کسته او کسته ویلی یا قیمت دلار کسته دیترمین منه بله سپلای اند دیماند نیه زیادتر کسته فدرال ریزرو هسته که مثلا کسته ای چیزار کسته دیترمین منه خب بس مردم ها چیز مگه یار امریکن دکلاین میشه جنگ میشه فساد میشه شهرها کسته تباه میشه مثلا کسته شما تو قدم میتونید شما اگر گوگل کن فر مثال کسته شما زوالا کلو چیزا میشن بس اونا مردم هر چیز مگه یار شما کسته برای تیاری کن برای آخر زمان کسته تیاری کن یک طریقه ترسته که دلارای که شما که درین محفوظ کی منین پیسه اکانت های که شما درین نه تمام زیرو میشه مردم ها کسته ویلیوزی چیزا میشه بس برای زو کسته شما که خودون خور محفوظ کن شما کسته باید تلاد بخرین بزی تلار کسته شما کسته چیزا کن چرا که در او زمان کسته تلا و دویم شی است که شما بعد شارات بورن بدرشن منی دهاتا بورن بس برای بنکر جور کن فود ذخیره کن بیتری ذخیره کن فیول ذخیره کن آو ذخیره کن ایمو ذخیره کن یعنی اصلا ذخیره کن چیزا کسته ذخیره کن دوایی ذخیره کن اون مطلب این زیاده گروپ هم کسته است دیگه اونا کسته چیکار نکی اونا کسته کمادیفاین فیر مردم را خوف مردم را کسته کمادیفاین از مردم ها کسته دمزو بنیاد کسته چیزا می دکیار کسته پیسیشون محفوظ نیه چیزاشون محفوظ نیه زندگیشون محفوظ نیه شما ترست نکن ولی حکومت کسته سلف ریلاینت باشی نزو والا مردم ها کسته است دیگه اونا چیز مونه اونا بس خاص کمپانی هسته که اونا چیکار نکی تر دو صورت کسته پرادکت کسته سودان یکی ترسته که اونا هم یار تو گزمو گولد بولین کسته بیخر گولد بولین مطلب شی ترسته که مثلا کسته اونا گولد کسته گرفتن چیزا کدن سکیش کسته جور کردن در مختلف نامه کسته خود تو سکای گولد بیخر کسته بس خاطر ازی که مثلا کسته سکا کسته تو حساب کو از یک لیاس کسته استمپ کده که اینی گولد کسته اینی 100% کسته منیزی گولد مرتب منیزی کسته گو چیزا نیسته مثلا کسته منیزی کسته گو دن امپیوریتی نیسته یا دیگه حساب کنی که بگه منیزی کسته یا گو د زبان از مو کسته چیز مگن گو چیزی که تو منیش کسته میکس منی د پاکستان کسته ما نامزو چیزی کسته زیاد مرفته که مطلب تو دو چیز را کسته منی یک دیش کسته میکس نمیتر که فر ملاوت مثلا کسته تو منی شیر کسته آو مندختی خب مگه مثلا منیزی کسته ملاوت نه یعنی مطلب استمپ مثلا اونا چیکار که مطلب تو از قیمت مارکت کده مثلا کسته تو زیادتر میده چرا که مگه یار مورمنت کده دیگه مثلا کسته یعنی مطلب مو تلای خام را گرفته چیزا کده منی ازی کرنسی کسته یا فر مثال منی سکه کسته چنج کده اور کسته منتینگ
بزمزو خاطر کسته مستن کسته مو کسته تور کسته کم اوور پرایس کسته دستو کسته طلا سودانه یا دویمنه صورت پروداکت ترمونه مگر تو اگر فیزیکال طلا بگیری هم خطر اسپیش تو گم میشه دوز مایا حکومت اسپیش میتونه بگیره ای طرز که بیا مو تر مثلا تو استاک میخری تو کسته طلا بخر لیکن طلا کسته فیزیکلی مو دستو شپ نمونی او کسته صرف د صورت نمبرز است که مثلا مو کسته طلا د پیش از موه ذخیره د پیش از موه صرف تو کسته شیرز از طلا را کسته د پیش از دوسته یعنی فر مثال کسته صرف یک پرامیس یک وعده از است که مثلا کسته تو طلا را کسته اون مونی بزو طلا ت کسته د پیش فلانی کمپانی کسته است دیگه مثلا یعنی مثلا پروداکت است که مردم سودانه بزمزو خاطر کسته وقتی که شما میخواین انویست کن مثلا تو گیر ما پیسه خملی طلا بندختم یا پیسه خملی دلار بیلم یا پیسه خملی استاک بندختم یا فرمسال پیسه خملی باند بندختم یا پیسه مثلا بنی کریپتو کرنسی بندختم شما باید کسته ریسرچ کن ایج وقت پیسه خورمانی گو چیز نندختین که شما کسته درباره زو فول زیاد دیتیل خبر نباشین ریسرچ نباشین و کنفرم نباشین که این منچ کسته پیسه شم دوب نموشه دیگه همزو خاطر کسته صرف از شنیده ایج وقت کسته انویست نکن فرم ساله گو کسمونه یوتیوب مایا گر گو چیز شمور گفت دیگه یک دم از پشت زو پیسه دول کده رفته کسته انویست نکن متا مشوره از ما یسته فرم ساله گر تو میخوایی برای گو کمپانی انویست کنی ما دینوان مثال میدم فرض کو که فرض مثال تو میگار ما من ایپل مینداختم مطلب ما از خاطر زو ایپل نامش میگیرم نمیگم شما ایپلی بخرین مثلا ما ایپل از خاطر زو کس نامش میگیرم چرا که پاپولر تمامی میشناس بس تو خبری که یار ایپل چی سودانه پروداکت چی قضا کستمر چیز است هر سال که نو پروداکت بدرنه چی قضا میشه بس تو کسته سال سال کسته تو ویلی زور تو اون که مثلا کسته چی قضا ویلی پرایس ایزی مطلب کسته بال رفته چی قضا تاش ده چی قضا بال رفته و آی انویت کدام مورا مثلا ویلی نو فون من دخته یا نو پروداکت یا نو گو چیز کسته انت پرودوس کدام مور بس همزو خاطر تم یار خو اینی یک ریلایبل کمپنی است ما کسته میتونه ونی اگر انویست کردم فرم سال ونی آینده 5 سال تا 10 سال رکس دی کمپنی گو جای نموره بلکه هر سالی گروت کدام ور گرو کدام ور یا فر مثال तुम गया मैंने गूगल के इस्तेमाल من دختم یا مطلب मैंने टोटल چیزی امریکا کسته من دختم یا فر مثال اگر तुम گیار ما کسته از چیزا برو دانش ما کسته میخوام سیف من دختم بس تو منی باند کسته من دختی خبری که مثلا یک باند کسته مطلب منی 5 سال میچور میشه 10 سال میچور میشه 15 سال میچور میشه بس مطابق میچوریتیش دیگه تو فر مثال کسته 2% بده 5% بده 6% بده دیپند تو چی کدام باندی کدام ملک میخری باندی فدرال ریزرو امریکا میخری تو باندی حکومت ژاپن میخری فر مثال تو باندی فر مثال که استعمال دیگه مثال میدم دیگه گو حکومت دیگه است که مثلا باگو تایپ باند شو کرده دیگه تو مطلب من گلوبال مارکت از 1009 اقسامی پروداکتس که تو خریده میتونی دینوان اینوست کسته امید نم که مثلا کسته ما کم جواب شموره دباشم که دلار کسته او کسته دبلی فدرال ریزرو کسته ویلوش چیزم شه البته طلا کسته دیماند بلی سپلای اند دیماند کسته بس یک تایپ ریلیشنشیپ دزی است که فر مثال کسته مردما کدام طرف مطلب خوف بلی مردما تاریم شه چرا که مردما یک محفوظ چیزا میخواه اگر مردما ترس خورد کرد درو دلار ویلوش تام رو بزن طلا میخره من طلا ذخیره نگر فر مثال نه ترس مخوره که یار قیمت طلا تا بال میشه بزونه کسته چیکار نه که پیسه خوره من دلار کسته فعال کسته محفوظ نه دیگه وہ دیپند مطلب ام تر ماشمور گفتم ماشمور مشوره نمیدونم شما پیسه کجا ببینم باید هر کس خود چی باید کسته بیشتر ریسرچ کنه خوب دیتیل کسته دیگه همزو خاطر کسته من ایش چیزا میدخته چرا که من شرط من اینوستینگ کسته اینمی است شما تمامی مطلب گب زمانی است گبی وارن بوفه است لیکن تمامی اول نه شرط اینمی است که مگه تو یار پیسه لوز نکو تیم که تو پیسه لوز نکردی خامخا پیسه تو که پیش مند بزو است لیسته ولیش گروت من اگه پیسه خود لوز کردی بس ختم دیگه دیگه همزو خاطر کسته اول نه کلانترین هنر که مثلا مردم که داره اور مگه پیسه خو هیج کو هیج مثلا کسته پیسه محفوظ نگاه کو دسره گرو کسته تنش نه که موی که تو داره موم کسته سپیش تو باره اصل هنر کسته اینی است خب
مطلب یک مشوره درباره زود داشت درباره قیمتی ستون که است، مثلا پرشس ستون که است یا جواهرات که در زبان از موقع که میزنی یا سنگای قیمتی که است. مسئله قیمتای سنگی ترست که رنگه طلا و یونانی است. طلا خو خود خبر که ولی پیورتی است. مثلا تو خیرات که است، تو میگیار فرم ساعت میگنی 24 چیزا که است، فرم مثال که است ای پیور گولد است، فرم مثال که است اگر او 22 است مثلا منیش که است دیگه چیز میکس شده، فرم مثال 20 چی 18 چی بس 14 خو نرماله اینج خو متم مردم کی 14 که است مو شو خو قیمت دید نداره تو که است ریسیل لا تو نمیتنی دوباره که است مردم مثلا که است چونای کی شوق است چین وینچ که است جور نه د گردو خو نه گړیاش میگره چیزاش مو خو مثلا زرد است دیگه رنگه طلا اور است، لیکن اگر تو 14 خیرات است خو مطلب شست که دا چیز دیگه خو دیگه چیز که است میتال کچی که است میکس شده. به هر حال دیگه مثلا ما که است از خاطر زی که است گفتم که مثلا اگر طلا فول پیور طلا است دیگه اوخ معلوم دار قیمت چی منی مارکت معلوم دار کده است منی چیزن، لیکن جیم ستون که مدرو گپش میزنی یا قیمتی پتر یا مثلا قیمتی سنگا یا فرض مثال پرشس ستون که مو کسته گپش میزنی او کسته بلیزی دیپند که مثلا پیورتیش کسته مثلا چقدر صاف است چقدر شفاف است منیش کسته کریک مثلا کسته دمنیش کسته نباشه نه بس دیگه کسته نیچرال باشه چرکی یعنی آرتفیشیل چم خو ملامش مثلا تو دایمند آرتفیشیل چ ملامش فول ارزان کسته دیگه مزو خاطر کسته تو یا مطلب دیگه چیزار جیم ستونز که شما گفتم فرم مثال روبی است، امیتایست است، زرکون است، فرم مثال یعنی تایپ که است تو آرتفیشیل شم که است تو رو میلام شو بس فول ارزان بس امزو خاطر اوریجینال مطلب که جیم ستونز که مشا او که است قیمت چی که است دبلی نوزو است که چقدر صاف است چقدر پیور است کلر کلیریتی کلر پیوریتی که است دبنیش که است اینی چیزا که است بلیزو که است قیمت چی چیزا مشام زو خاطر تو که است گفتن نمیتنی مثلا که است که پرایس زو پردیکت کنه که پرایس زی بال موره پرایس زی که است تامر نرمالی پرایس که است بال هی موره اگر تو فرض مثال خالص که است تو مثلا که است دایمند خاص طور پر اگر تو داری منی چیزش که است که مثلا که است خالص هم است فرض مثال که است استمپ کدام است مثلا چیزام کدام است فرض مثال که است تو یک و سرتیفیکیشن هم داری که تو از ویلی مطلب از یک ریلایبل سورس که است گرفته و اونا که است کنفرم منه که یار اینی قز وزن چی است یعنی کلیریتیش است یعنی پیور مثلا که است یعنی تا پیور است فرض مثال انتر چیزا است دیگه اونو چیزام که است برای بلیزی چیزا که است امپورتنس دارم زو خاطر که است این سخت است که معتبر بگیار یک ریلیشنشیپ بیدی مثلا دلار قد جیم ستون یا قد پرشس ستون از خاطر از که ما تو گفتم که جیم ستون تمام شی رنگانی رنگ طلا ورنیه نه طلا میتال مطلب آینگه دیگه تو پیور کده میتنی، لیکن جیم ستون دیگه تو خو نمیتنی که پیور کن چرا که میدم شه دیگه سنگ دیگه یا که تو کٹائی میتنی یا فرض مثال اگر پیور نمیتنی شر خلاصه ساده گبر چ کس کی نیچر تور دادا اون مو ترهی مشام زو خاطر پرایس ازور کستا فیکس کدو کستا سخت است. خب دیگه یه شد مطلب قیمتی از این چیزا که است بخشش باشه کم ویدیو که است دور دراز شده نال که است موری طرفی سوالی از دوست دیگه که است دوست دیگه که است سوال شرما دوباره که است ریپیټر مطلب مین امپورتنت گپ شی است که مگه یار موگر مثلا قصدر ما نخواندم دیگه ما دیل من میخوای کتاب بخوانم بس ما مثلا در اروپا ما مادام میخوایم یک نو زبانم کست یاد بگیرم خود چطور ما کست نو زبان یاد بگیرم و زبانم کست جلدی یاد بگیرم و دیوم کست شوق خواندم کست بگیرم برایزی که ما سوال زی دوست را کست ما بیدم ایر ما بگم که این صرف قد شمونی است قد تمامی کست مشه امو آدمایی که فول کتابی کیڑے کی مونم کی تو اردو که است که مثلا که است بوک ورم که مثلا مود انگلیسی میگه که مثلا که است شوق دیگه مثلا فول نشئی از این کتاب است بلی از نام که است بعض اوقات تایم مایه که فرض مثال که است رنگم تر که رایترز بلاک است نه که مثلا تو خوب رایترام که است بعض اوقات اونا که است یک دفعه رایتر بلاکس بلیش ما او تا بعض اوقات مطلب روزا میچله بعض اوقات که است میتنو که است ماها بیچله
ما رایترز بلاک مورد ما داره که مثلا کست اون نمیتونه لکای کنه، نمیتونه لکای کنه، د دماغ شایدی است، د چیز است، دلش میخواه میشنم بلی کارو کست نمیتونه لکای کنه. بزمو اوقات کست بعضی تا تر سیچویشن برای خاندوم مای که مثلا تو میخوای بخانی شوق تو میخوای نمیتونه، مطلب یک تایپ بلاک کست مشه. بزمو خاطر پریشان نشین مثلا کست گریزی والا گو بلاک والا سیستم یار تم گمای خزدیر کتاب نخواندم دیگه ما کست کتاب خواندید نمیتونم او کست از خود طریقه داره थोड़ा زور کست تو باید پیدا کنی که مثلا او بلاک که بلیستو ماده او بلاکر کست تو چطور کست میده کردنی. خب برای اینکه مثلا ما کست جواب شی بدم ما میخوام یک چیز کست کلیرفای کنم. मतलब अगर तू सादा सर्वाइवलिस्ट वाला مثلا اگر زبان بیولوژی کسته صرف بیولوژیکال کسته فر مثال اگر تو زندگی انسان کسته تو کن یار تو میگه ما نان مخورم از خاطر ازی که مثلا تو کسته مو گوشنگی خوردم مثلا کسته چر که باڈی انسان کسته انرژی ضرورت داره دیگه مو برای ریپیر هو برای گروث هو کسته برای مینتیننس باڈی کسته تو ضرورت داره برای فود برای خوراک کسته تو ضرورت داره. لیکن همیشه که خوراک مخوری مو صرف مقصدی از نان خوردو این نیست که مو صرف انرژی بگیری، مو صرف زنده بمونی، مو صرف باڈی ریپیر کنی، بلکه یک کلانی سی فود کسته ٹیسٹ است، ایموشن ریلیتد است. شما شنیده نوش کردین دیگه میگه یاره بوی ازی خوراک کسته فول بوی خانر کسته یادی خانر دیاده یا اینی خوراکی که ما اوش کردم فول خانه دیاد مکسته آمد یا مثلا کسته دیسپازی مادر مکسته دیاد مات مطلب یا ما دوستای من دوالای مکسته مثلا کسته دیاد مات تو مثلا کسته قد خوراک کسته نه صرف تو بیسیک نید تو کسته که مثلا انرژی است تو کسته قد زو لذت هم وابسته قد زو میموری و ایموشنز تو هم کسته وابسته است. میگه یار اینی خوراک ما اوش کردم یادی وطن آمد کسته یا ای خوراک خوردم یاد یار آمد دیگه خلاصه کسته دیگه مثلا کسته تو کو کی خوراک کسته از انرژی که بالتر دیگه چیزام کسته. یا فر مثال اگر تو فر مثال قد یک گروه انسانی است طور مثال تو قد فیملی خستی یا قد دوستای خستی خب از لحاظ بیولوژی اگر تو کنی مگه مو از خاطر زی پارت یک گروپ کسته جرم شی انسان مطلب جاندارا کسته پارت یک گروپ از خاطر جرم شه کی چر که منی وایلد کسته یعنی دمنی نیچر کسته اگر تو تنها بودی خوردم شی شکارم شی دیگه از خاطر تو یک گسی گروپ میشی چای که مایی است اوش نه در صورتی گروپ کسته کوشش نکه از پریدیتر تو تا کنه شکار نشنه دیگه اگر گاو است در صورتی گروپ مور اگر آو است در صورتی گروپ مور اگر گوسپو است در صورتی گروپ اینا تمام از خاطر ازی که خورده نشنه دیگه مثلا کسته خود پروتکت نه. لیکن انسان وقتی که تو قد دوستای که موری قد فیملی کسته قد همکارای کسته یا فر مثال قد گو جای دیگه کسته تو مور دین ازینی تو دیگه ضرورت نداره دیگه تو من انسانا کسته تو ضرورت تو خود تر اکسپیکت هم که شیر باید تو بخوره گروپ باید تو بخوره گاینه زمانه نیه دیگه الان مطلب جدید دور که مطلب انسانا این مسائل خور حل کردن موصلی کسته دیگه از خاطر زو تو قد گروپ موری کی زو از یک بلوک اکسپکت دیگه داره مثلا کسته سوشالایزینگ کسته ایموشنل نید تو کسته منیزو پورا میشه یا مثلا تو یادگیری تو منیزو میشه یا مثلا بیزنس و کاروبار تو قچ میشه علاوه دیگه فر مثال بخشش باشه ما زکام شده بودم کسته شروعی امی سالی نو کسته دیگه گو افتاوری کسته چلید تابالم کسته کم آثار شسته گو گوتم سلفامون بریزو کسته ما معذرت میخوایم دیگه خب اینی مثلا کسته تو کی امی تر ما گفتم که مثلا خوراک را که تو متر تو اون یا فرم سال تو قد گروه انسانی که تو یک جای کی مشی یا فرم سال کسته تو خودی محبت را کسته تو فرم سال تو کی عرسی منی خب بیسیکلی بیولوژی این میسته که تو مگی ادامه نسل دیگه نه مثلا کسته بیسیکلی خب بیولوژی خطور میره مگه لیکن تو کو مثلا تو هم سفر کی تو داره یا فر مثال تو کی عرسی کی منی یا تو کی چیز داره او مور دینه از یسته که تو خالی نسل خود تو پیلاو کو تو و تو ایموشنل اکسپکت از او است یک پرسنل گروت از او تو کسته است یک کلانی سی دیگه کسته مطلب یک مور دینه خالی کسته ادامه نسل است. پس زبان هم که مثلا کسته نماز خاطر زوی مثال دادم تو شاید میگی یاری این مثالات کسته مازی پرسان که مثلا ما کسته قصدیر کتاب نخواندم ماش تر شوق کتاب یعنی مثال میدم زو خاطر ما کسته مثال دادم که کتاب خواندو کسته هو کسته مور دنزی است که تو صرف علم حاصل کنی کتاب کسته
صرف برای این نیست که مثلا کس تو از منیزو کس گو یک انفرمیشن کس در منیزو بگر کتاب کس امو تر کی نان خوردو کس یک ایموشنل اکسپیکت داره کتاب هم کس تو صوت یک ایموشنل اکسپیکت داره امو تر کی فرم سال کس نان خوردو و چیزه کس تور دی گولگ یادا میده میموری میده کس تور یک سنس کانکشن میده کتابم کس اون مو ترستم پس امزو خاطر اگر تو میخوایی کسته چیزا کنی تو میخوایی کسته شوق خواندو باید دوباره کسته برای چیزا مایه برای زو کسته تو باید چیکار کنی تو باید کسته رفیق پیدا کنی او کتابی که رفیق است باشه او کتابی که قدستو گپ دیه او کتابی که تو را از more than information کسته بیده تو یک warmth بیده تو فر مثال کسته یک احساسی خودی بیده یک احساسی قربت بیده یک احساسی چیزا بیده که مطلب گیاره می کتاب کسته قد از ما گپ میزنه و زمزو خاطر بریز تو کسته مطلب اگر گپ از مار کسته گوشنی بریزو کسته تو باید لایبرری بوری بریزو کسته تو باید کسته انتشنلی بالشنی بوری د لایبرری کسته بوری اگر تو د یورپ است خو تو لکی است تو د هر جای لایبرری ملام شه منی هر ریزه سریزه ویلیج کسته تو لایبرری کسته ملام شه ما نمیگم که آنلاین فیزیکال تو کسته که وقتی که تو منی لایبرری رفتی بس سیکشن چه برد گم منی هر سیکشن چه کسته تو که مطلب کدام سیکشن چه کسته کدام کتابار برو بدر کو تو کمش بخوان دل تو نشد واپس بیل تیم تو ضایع نمیشه میقص که تو در سرچ کنی تیم تو ضایع نمیشه تو بیگشت یه گودن کتاب که تو رو هیت کت حساب کنو نو کس ریوارد ده اون تو میتونه منی اول نه روز تو پیدا کنی میتونه منی اول نفته پیدا کنی میتونه یک ماه بعد پیدا کنی میتونه یک سال بعد پیدا کنی میتونه 5 سال بعد کس پیدا کنی لیکن هر وقت که تو پیدا کنی که مثلا کس اما اول نه کتاب که مثلا تو کش کنه که تو خونده بیتنی بس دیگه کس دیگه کتاب خود به خود کس سپوش چی مای بزمزو خاطر امیتر که مثلا کسته تو قد هر انسان دل تو نمیلگه قد هر انسان کسته چیزی تو نمیلگه تو قد هر کتاب دل تو نمیلگه و زمزو خاطر کسته بریزو که تو کتابی که قد است تو گپ ده قد است تو چیزه کنه تو باید لایبرری بوری باید بوک استورز کسته بوری باید کسته سیکند هند بوک ما یعنی قیم تو یک کلان حصی کتابای از ما کسته سیکند هند است ما کسته گو ټیم پس سودا مور یا گاڑی خستادم دغم شد ما زرت کتاب ندارم باز مورم کسته استاده میشم تون مو وای باز یک 3-4 دانه کسته پیدا منم بریز ما کسته کش کده خانه میرم لازمی نیست که ما عموم روز بخوانم ما میتونه 2 ماه بعد چی بال کنم یک کتاب بال کنم تو کنم یا ما سال بعد یک باز اوقات برو بدم شو وای این کتاب ما خریدم نخواندم باز یک ورق میزم تون باز جایش کسته ما میگیره باز بازیش خواندو شروع باز اوقات شروع کتاب میخوان باز اوقات از غولش میخوان باز اوقات کرتا ذخیر چیزن ماشه کسته فهرست تونی چیزار کسته تونی اگر مر کتاب نگرفت منی اول نه 5 منت کتاب نگرفت کتاب میل دیگه کتاب تون باز امزو خاطر کسته ای دوست مو کی سوال کده ما صرف جواب زونی است ما جواب دیگه دوستارم مگم فرق نمونه که مثلا تو که شوق داره یا نداره منی است که تو باید کسته کتاب رو پیدا کنی بس بریزو کسته باید تو گشتو میخوای بریزو کسته تو باید خواندو میخوای امزو خاطر کسته اگر تو گسه دیل کس بعض اوقات نمیخوای مثلا ما کسته بعض اوقات خودم بور میشم دیل میچست نمیخوام ما که دیل نمیخوایم بس بال میشم فر مثال ما که د لایبرری مورم بس میگشتی یک کتاب تا کوی کتاب ته د سیکشن بر د سیکشن بور ایر بخوان یا گو چیز بس یا گو فکر کلیک نه تور کسته میگه یا د خانم کسته موس خاطر زو مختلف مختلف چیزای تاپیک اشته که بعض اوقات بعض یک تاپیک دل تو نمیخواد بس تو کسته دیگه تومونی دیگه سبجکت تومونی دیگه کتاب تومونی و زمزو خاطر کسته تو کسته باید کسته سپوشتزی کسته بیگشته تا که مو بلاکر که ما کسته گپ زدم او بلاک کسته میداشنه یک گپ دیوم گپی ترسته که هیچ وقت مطلب فیل بد نکو مثلا کسته تر بد محسوس نکنو که اگر تو کتاب خواندی یا فر مثال 2 لاین 3 لاین خواندی دیگه دل تو نخواست 2 لاین 3 لاین خواستی دل تو نخواست کتاب تابل بور از پشت دیگه کار بور نیم घंटा بعد بیا 1 घंटा بعد بیا 4 घंटा بعد 5 घंटा بعد بیا بعد یک دفعه توخ که چند لاین شکسته دیگه مزو خاطر وقت که تو مثلا توخ کدی گو نه گو جایش کسته تو را کلیک کنم همیشه کسته چای کتاب میخوانی اگر تو فرم سال تو قد خود کیری کدی نه همیشه کسته قد خود کتاب داشتی قد خود همیشه که تو بوبری تو یه گونه گوته کسته رو واس کده تو کسته میخوانی د زور کسته بخوان دلت نخواست دیگه مثلا خود فورس نکن لیکن این ترسته که
اگر تو همیشه را گرفتی قد خود همیشه قد خود کیری کردی مثلا همیشه قد خود دشتی همیشه قد خود بردی همیشه کسته ورق ورق زدی توخ کردی توخ کردی کسته ای کسته مای امزو خاطر کسته تو باید چیکار کنی که مثلا کسته یک عادت است که تو باید بریزی کسته بیلد کنی دیگه مثلا یعنی ریزه چیزا است که مطلب امید نم که مثلا کسته در تو کسته بخورم باز یک گبی دیگه هم کسته که او امپورتنت است ما چرا میگم یار همیشه کسته کتاب قد خود کیری کن از خاطر ازی تو یقین تو ما یک تیما کسته از تمام زیاد کتاب کسته ما دورانی بریک خواندم چیکار میکردم که وقتی که د کارم کردم وقتی که بریک میومد قرار کتاب میگرفتم رفتم منی گاڑی کسته میشستم کتاب کست واز میکردم الان خود تو فرض مثال بریک است یک گنټه یا فرض مثال نیم گنټه است خود تو بور میشی دیگه تو منی گاڑی شته چیکار بس تو کتاب واز که تو مجبور میشی یک تیما تو کن 4-5 صفحه خواندم باز امور منی گاڑی میشته دیگه بریک یک تیم تو کد که ما پورا کتاب رو ختم کردی و بعضی اوقات تر کتابار میخواند که نرمالی نه دلم نمیخواستم کتابایی که مطلب کم تکنیکال کم سخت کم جارگن تکنیکال جارگن کم زیاد در یا کم فرموله در ما کتابای سخت در ما من گاڑی خمیشتم چرا خبر بودم که ما بور میشم بزمیش میخوان دیگه همز خاطر بوریت کست هم بسیار امپورتنت که تو یگو جای بیشنی که تو یگو کار دیگه نتنیه تو مجبور شنی تو بور شنی ما مثلا یک کلان ایسی کتابار تو یقین تو ما من ایرپورت خواندم که مثلا کست دیگه کار نداشتم دیگه مثلا ایرپورت تو چی قضیه میگشتی سرش میگشتی پاش میگشتی لیکن چند گنټه تو کنت انتظار مجبوری آخر کست کتاب خواز نمیشت میخوانی یا ما مثلا د بس استیشن خواندم یا د منی بس شتا رفتم آمدم کستم کسته خواندم امو جایی که تو بور میشی امو جایی که تو دیخ میشه میشه کسته کتاب که کیری منی یعنی فایده است یا فر مثال دوران لنچ کسته خانده دوران پیش از خاو کسته خانده دیگه همز خاطر تو که قد خود که بردی هر ریزه موقع که تو میلام شه که تو میخوانی اونو کسته برای چیزام نه خب دیگه ایسا کسته درباره زبان است خودون چون خبرین مثلا هر آدم کسته خبره تو اینال مثلا یک گلوگ آدم هست که اوش کدن که مثلا کسته صرف نه اسکول خانده نه کالج خانده اما که د بازار کار کده تو غنی دوسری زبان یاد در فرم مثال کسته نه که د بازار کار پشتو فول روانی کم مثلا فول رنگی و غانا اوری بلوچی کسته بازیش کپ مثلا بازیش کسته پنجابی تر پیک کده کسته گپ مثلا دیگه بازیش کسته اردو کسته تر پیک کده کسته بال کسته گپ مثلا بعضی هر شما ما من امریکا شدم بعضی فول آدمای نخواننده است از اونجا ماده نخوانده مطلب صحیح لیکایی خوانده نمیتونه لیکن انگلیسی پرفکت گپ میزنه فول فرست کلاس کسته فول نیتیو وری کسته گپ میزنه خود چرا مثلا کسته گپ میزنه وقتی که تو قد مردمات اول میشه مثلا کسته هم تر شما خبرین که لنگویج کسته از خود یک 4 سیکشن داره دیگه است تمام امپورتنت سیکشن که مثلا کسته اسپوکن انگلیش است دیگه و یا فر مثال اگر تو د گو ملکی دیگه هستن که مطلب اسپوکن چر که تو ضرورت داری اگر تو قد مردم اینتراکت نی تو اسپوکن ضرورت داری دیگه برای زو کسته تو باید قد لوکل کسته تاوبال شنی او کسته خود تر مگه ایمرس کدو یعنی مطلب من یزو تو خود تر باید چیکار کنی که پارتیز نکسته ایسیز نکسته شامل شنی دیگه همزو خاطر کسته تو هر او اپارچونیتی ره کسته تو باید چیزا کنی که قد لوکل مردم تو بیشنی و او قرار کنی که تو مجبور کنه که تو قد مردم کسته بیشنی چیزا کنی اگر فر مثال تو د یگو یورپین ملک رفته کسته زبان ازنار کسته میخوایی کسته تو یاد بگیری دیگه اول خو باید تر کار کسته پیدا کنی که او کسته کاری مردمی باشه که تو قد مردما کسته تاوبال شنی او مجبور کنه که تو گپ ده چر که ایسی کارت که ایسی جاب که بود تو مجبور میشی انتراکت کنی قد مردم یا اگر فر مثال تو ایسی کار تو نی ایسی جاب تو نی یا فر مثال کسته کی نیه تو کلبار کسته مثلا کسته منی جوین کنی چر که منی یورپ منی امریکا تر ملکا کسته انگیز مورنی که مطلب تو د گلی برو درش بز مردما د گلی باشه تو قد مردما کسته گپ دی از ول انا مشه تو باید ایسی گروپ کسته جوړ شنی ما مثلا مثال علاقه خودم میدم د علاقه مم فر مثال کسته هایکینگ کلاب است که تو فول د قراری کسته تو ایسی جوړ شته میتنی مردما کسته بلی کووا کسته را میگشته زیاتر اجیگو باکولو است لیکن این ترستی که اجیگو باکولو زبان یاد تر دیگه بزو قدستو بندار نه خاص طور پر اونا کسته و آدم هست که قصه از نرکز گوشم نمونه که تو یاد فقط شیشتی که قچکم بندار کدی و دوباره هیستوری لایف شی تو اینترست کی گرفتو تر برید بندار کنه کی تو دغم شی بمونی که مازین جان کسته چطور کسته خلاص کنم دیوم کسته امیتر کسته ما خالی یک گیسیش میگم دیگه امزو علا کسته منی سپورتس کسته چرکی از تمام ریلکس مردما کی گب میزنه دورانی بازی است تو کن مثلا لوکل کلبار کی برای بازی است قزنا کسته منی شامل شنو لوکل کسته یگو مطلب ټایپی اکټیویټی کی توخ کنی د هر
شهر د هر دیهات در چیزا زوال کلبا کلوم لمشه کلبا جوان کنی دیگه مطلب کم تایم میخوای کم چیزا میشه دیگه واحد طریقی اسپوکن که اگر تو میخوای یاد بگیری وست که تو قد لوکل مردما تاوال شنی قد مردما که تاوال شدی مردما که تو گپ میزنه و کست تو جلدی کسته بریزو پیک منی تیگه مثلا اگر تو کلاس هم میگیری کلاس صحیح است لیکن او قصد که تو قد مردمات اول میشی جلدی یاد میگیری اور تو از منی کلاس و چیزا کسته یاد گرفته نمیتن باقی سه سیکشن دیگهش کسته علاوه اسپوکن کسته ریتن است بعضی ریڈینگ است بعضی لیسنینگ است برای لیسنینگ خب فول آسان است لیسنینگ تر است که تو دور یوتیوب است دور سوشل میڈیا است تو باید کسته بشنی گوش کنی و خاص طور پر د دور ازمو که فر مثال کسته که آرتیکل است تو باید کسته بشنی اخبار زور کسته لوکل شی اخبار شیره مثلا کسته چیزا کنی تقراری کسته یالی مطلب ریڈ الاود داره کسته اپلیکیشنز بلی ویندوز هم داره بلی گوگل سرچ هم کسته داره اپلیکیشن ریڈ الاود کسته که تو بیلی لوکل زبان شر کسته که تو بیلی و کسته برای تو ریڈ الاود نه بس تو خلی کایشر تو درو تو غونی بزو کسته برای تو می خانم کسته نه صرف لیسنینگ پاور تو چیزم شه بلکه ریڈینگ پاور تم کسته چیزم شه بازار جایش که تو نفهمیدی خو گوگل دیگه بلش کسته ترنسلیت کنی بس از تمام خوبی گوگل د دور ازمو پرونانسیشن است نه که فرانسال یک نو لفظی نو چیزا که تو ضرورت نیست که زگو پرسان کنی گوگل که بگی امیر تو مر بگی می پرونانسیشن همزی چیز است یا خود گوگل مگه اگر خود گوگل نگفت تور کسته بلی یوتیوب کسته تور ضرور مردم پرونانسیشن چی کسته بریشی پیدا ونم زو خاطر کسته تو چیکار کنی تو باید کسته برای کسته تو باید بخانی خاص طور پر نیوز رو بخانی لوکل نیوز رو کسته بنش بخانی فیلمای لوکل منیم زو زبان کسته فیلمای شر کسته تو باید تو کنی شوش تو کنی چره کلان حصه زبان کسته کلچر نه کلچرل ریفرنس است نامی علاقه نامی خوراک میوزیشن شی آرتیست شی پالیتیشن شی هیستوریکل فیگرز از ناکسته جنگایش کی شده سیاسیات کی اونجا شده گاسپینگ کی دمونی زومی چلا دیگه اونو چیزار که تو خبر بودی اونا حسی زبان کسته که تو یاد میگیری دیگه چرک اونا خود خوار کدام از خود ترم داره که مثال کسته د مووی شی درامه شی گانه شی کسته سلیبریشن های از نا چوٹی های از نا خوراکای شی کالاهای شی کسته اینا تمام حسی زبان است و اینا کسته تو مجبور نم که تو کنورسیشن کنی و دیگه حسیش کسته لکایی است تو باید بشنه لکایی کنی دیگه وست خاص طور پر د دور از مخ بیخی آسان شده که فرم سال یار تم گرما لکایی از مخ کمزور است تو باید ترس نخرید د دور از مخ خاص طور پر برای لکایی از خاطر ازی که فرم سال اگر تو لکایی نه لکایی است تو کسته صحیح نی است دوری چت جی پی تی است دوری ای آی است تو که بیدیار بگیار ماین یک سنتنس لکایی کدام فرم سال یا مثلا یک پاراگراف لکایی کدام منیزی ما متن گراماتیکل میستیک باشه یا فرم سال ما ورډینګ سینه باشه ترکی بیدیار گمیر امپروف فٹ فٹ برید کسته امپروف منه یا فر مثال تم گیار ما خو ما منیزی نو زبان یاد ندارم من انگلیش لکای کو تور برید ترجمه نه کسته یا فر مثال د اردو لکای کو برید ترجمه نه فارسی لکای کو کسته برید تو کسته ترجمه نه دیگه برای ازی کسته که تو میخوای زبان یاد بگیری تو باید بشنی کسته د لوکل کلچر کسته خود خو ایمرس کنی باید کسته کنزیوم کنی فیلم شی درامه شی تی وی شی گاسپینگ شی نیوز شی باید کسته گوش کنی باید اکتراش پیدا کنی اکتریسای شی پالیتیشن شی هیستری شی را اینار موچ کار میگی میپ شی نام علاقه شی خوراک شی اینار کسته کلچرل ریفرنس میگه دیگه برایزو کسته تو باید مهنت کدو میخوای دیگه مثلا کسته اگر تو دل تو نخواست گانش گوش کو که بور شده دی دل فیلمش توخ کنو یاد میگیری درامش توخ کنو یاد میگیری بس دیدی که سرحالی چیز است آرتیکل بخوانده باریش کتابشی بخوانده باریش هیستریش توخ کنو چیزی شرکست توخ کنو دیگه مطلب امیدم که اینی چیزا کسته بریشم کسته فایده مند باشه دیگه او خاص که تو از لوکل مردم اگر تو منیش تاوال شنی یاد میگیری او خاص تو مطلب از این چیزا تو یاد میگیری اینا تو مضبوط مونه لیکن تو رو تیم میتونه که تو قد از لوکل مردم کسته تاوال شنی دیگه مثلا کسته دا قراری نمای دیگه مثلا هر چی خاص که تو کوالیتی چیزا کسته میخوانی نه فر مثال اگر تو فیلم هایشی دراما هایشی را نیوز شی را فر مثال هیستری شی را سیاسیات شیره اینی چیزای دمزو زبان که دمزو مردم است که تو که اونو چیزایش میخوانی بزو کوالیتی ترم موننم قصدو انفرمیشنم تو دوباره خوراکا خبری
بعض اوقات مو خوراکار میخوانم لوکل مگم لوکل هم گم خبر نیست. بعض اوقات ما کست دواره هیستریش میگی، بعض اوقات دواره مدیسن میگی، بعض اوقات مو دواره واقعات یا پاست میگی، بعض ما لوکل که بزن لوکل مگم مولا خبر نیست. چرکی میخوانی دیگه مطلب سورس خواندو است، لوکل هم دیگه مطلب شنیدو والا کست میشنم دیگه. امزو خاطر بخشش باشه ویدیو کم دراز شد دیگه. امیدم که مثلا کستم قصد شما را انسپایر کرده باشم، قصد ایده کست داده باشم که شما را مجبور کنه که فر مثال کست شوق خواندو مریشم کست بای، و امیدم که مطلب شما کست یک نو زبان را کست جلدی کست پیک کنین نتر که مطلب ماش مور گفتم مطلب خلاصه بله چیز است، بله مهنت است، بله کوشش است دیگه. مطلب کم شاید شما ری ریلایز کنین که یار ما بسیار سلو یاد میگیرم، لیکن یقین کو شما بسیار زیاد چیزا یاد میگیرین اگر کس شما چیکار کنین که بریش مهنت کن، بلیش چیزا کن. و شاید بعض اوقات یک بلوک چیزار شما یاد بگیرین که حتی خود لوکال خود نیتیو از اونا که شما بهتر یک بلوک چیزار کسته یاد داشته باشن. خب امیدم که ما مطلب جواب سوال شما رو کسته تسلی بخش داده باشم. این کیس بازم کسته اگر بعضی جایش کسته تشنه سوال مطلب تسلی بخش جواب داده نشده یا بعضی سایش کسته ما کور نکرده باشم، بازم اگر شما سوال داشته باشین ما در خدمتشم کسته حاضر هستم دیگه. اگر سوال شما رو میتر که در صورت کامنت لکای کنی یا در صورت وایس میسیج که دزمه برسن ما کوشش کنم که در اولین ترین فرصت انشالله کسته جواب شدم. یک دفعه دیگه هم کسته ما معذرت میخوایم که ما تا جواب لیت میدم، از خاطر ناجور شده بودم کسته یک هفته وری ما کسته هیچ کار نتونستم ناجور و بایی بود از کار دیگه گلو کارگرای دی همکارای دیگه مرم کسته گرفتت دیگه. به هر حال امیدم که مطلب تایم ضایع نشده باشه و شما کسته ازی یه چیز کسته یاد گرفته باشین. بیست آف لک گفته میتونم برای ازی قوم و دوستای کسته. امیدم که منی زندگی همیشه کسته کامیاب باشین، سرفراز باشین و کسته ترقی کنین انشالله کسته. ما ترقی و سلامتی و کامیابی سرفرازی قوم کسته از پروردگار کسته میخوایم. تشکر.